أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغدون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فاستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. یه بحث درباره قرآن شناسی است که حد قرآن تا کجاست. این بحث همونطوری که قبلا ملاحظه فرمودید اون مقداری که برای توده مردم قابل درک است و حجت است همین عربی مبین است. اما نمی شود گفت اون چرا که ما فهمیدیم تمام حقیقت قرآن است. نظیر کتاب های عربی دوابین عرب سبعه معلقه و مانند اون نیست که کسی برابر قوانین ادبی بخواد این رو معنا کند بگد این تمام حقیقت قرآن همین است که من فهمیدم. اما کتاب های عربی دیگه فقهی، اصولی، ادبی، تاریخی اینا رو میشه گفت که هر چه که مصنف نوشت ما فهمیدیم. برای اینکه قرآن را ذات اقدس اله فرمود این حبل آویخته است انا جعلناه قرآنا عربیا لعلهم تعقلون و انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. این کتاب یه طرفش عربی مبین است یه طرفش هم علی حکیم. شما ممکن است عربی مبین را بفهمید حجت هم بر شما تمام بشود و کارهای فقهی و اصولیتون هم سامان بپذیرد. کارهای اخلاقیتون، اقتصادیتون، سیاسیتون، اجتماعیتون با این سامان بپذیرد. اما اون معارف غیبی با هم این مقدار حل نمی شود. و اینکه این کتاب یه طرفش علی حکیم است، یه طرفش عربی مبین. و یا نورانی هست امیر سلام الله علیه در نهج البلاغه ناظر به هم این بخش است. در خطبه 158 اونجا گوشی از رسالت و بیان قرآن کریم رو ذکر میکند. میفرماید به این که اول همه خطبه 158 ارسله و علاهین فترت من الرسول و طول هجعت من الامم و انتقاض من المبرم فجاءهم به تصدیق الذی بین یدیه و نور المقتدا به ذالک القرآن. اون نوری که حضرت آورد قرآن است. پس تنتقوه، اگر شما میتونید این قرآن رو به حرف در بیارید، ولی ولن ینتقه، این با شما حرف نمیزند، ولکن اخبرکم عنه، تریبون قرآن به دست اهل بیت است. خلاصه من سخنگوی قرآنم، یعنی ما اهل بیت. الا ان فیه علم ما یعتی و الحدیث عن الماضی و دواء دائکم و نظم ما بینکم. ممکن است شما مسائل مربوط به علوم اعتباری را اون چه که برای شما حجت است بتوانید استنباط کنید چنین که میکنید، لکن اسماء حسنا الهی، اخبار غیبیه، جریان معاد، جریان مبدأ، جریان وحی، نبوت، رسالت، اینا مبین میخواهد. این یه مطلب. مطلب دیگه این که خود قرآن کریم وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم را مفسر قرار داد. همون کتاب انزلناه الیک لتبین للناس ما نزل الیه. گرچه این قرآن به سوی تو انزال شد، برای اونها تنزیل شد، لکن تو مبینی. با اینکه این تبیان است، نور است، تو باید تبیین بکنی. اگر این با همین ادبیات عرب قابل حل بود، این نیازی به مبین نداشت. این هم مطلب دیگه. مطلب بعدی آن است که ادبیات توان اون را دارد که حقیقت لغوی، مجاز لغوی اینها را بیان کند که این لغت به چه معناست، معنای حقیقیش چیست، معنای مجازیش چیست، کاربردش چیست، مورد استعمالش چیست. اما مجاز عقلی و حقیقت عقلی از علوم ادبی ساخته نیست. یعنی اگه کسی این 16 رشته علوم ادبی را کاملا بداند، از نحو و صرف و لغت و معانی و بیان و بدیع و عروض و قافیه و این 16 علمی که شمردن کاملا مجتهد باشد در این علوم 16 گانه، این فقط روی لغات و کلمات و
حقیقت لغوی و مجاز لغوی و اینها مسلط است و مجتهد. اما اون حقیقت عقلی و مجاز عقلی این از فنون ادبی بیرون است. مجاز عقلی را حکمت و کلام تعبیر میکنند که آیا این فعل مال این فاعل هست یا نه، این اثر مال این مؤثر هست یا نه. علوم دیگر که عهده‌دار منشأ بیان آثار و علل اشیا هستند، اونها متکفل و مسئول اینند. مجاز عقلی را حکمت و کلام به عهده دارد، مجاز لغوی و ادبی را علوم ادبی به عهده میگیرد. این بحث لطیف را شما تو متول میبینید در بحث اسناد که کدوم فعل را به کدوم فاعل اگر نسبت بدیم پیش چه گروهی حقیقت عقلی است، پیش چه گروهی مجاز عقلی. این جریان انبتر ربیع البغض را ایشون تو متول مثال میزنند. میگن اگر بگیم بهار شکوفا کرد، گلها را رویان، درختها را زنده کرد، پیش عده حقیقت است، پیش عده دیگر مجاز. اگر بگوییم انبتر داه البغض، پیش اونهایی که انبتر ربیع البغض را مجاز می دونن، این را حقیقت می دانن. انبات را به خدا باد اسناد داد که انبتکم من الارض نباتا، شما را به سایر گیاهان را از زمین رویانید. این که اسناد این فعل به اون فاعل حقیقت است یا مجاز، این از هیچ کدام از این 16 رشته علوم ادبی ساخته نیست. اینا را فقط حکمت بیان میکنه و کلام بیان میکنه. ما باید بحث‌های کلامی و حکمی داشته باشیم که منشأ آثار چیست، کدوم اثر مال کدوم اثر است، بعد بگوییم که این اسناد حقیقت است یا مجاز. اینم یه مطلب. مطلب دیگه این که شما وقتی به دواوین عرب میرسید، به سبعه معلقه میرسید و امثال ذالک، اگر یه فعلی شاعرانه و مدرکانه رو به زمین اسناد بدن، به درخت اسناد بدن، فوراً میگن مجاز است. اما وقتی بوده باره که پیغمبر صلی الله علیه و سلم مبین آیات بود و ثابت کرد که این اجرام درک دارن، به من سلام میکنن، من جواب سلام اینها رو میدم، الان اون سنگی که من سلام میکرد این رو میشناسم، این یک فرهنگ دیگری ثابت میکند که آیه سوره باره که اسراء که فرمود ام من شئن الا یسبحوا بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم، حقیقت است. اسناد تسبیح به اشیا حقیقت است، اسناد تحمید به اشیا حقیقت است. اگر شما با دواوین عرب آشنا باشید، میبینید این گونه از کارها یا نیست یا اگر باشه هم بر مجاز بکنن. اما وقتی به آیات قرآنی میرسید، میگن نخیر، اینا حقیقت است، اینا واقعا درک میکنن. این 5-6 طایفه از آیات قرآن که اسلام را، سجده را، تسبیح را، تحمید را، دخور را، اتینا طائعین را، این 6 طایفه همش حمله بر حقیقت است. اینا شهادت میدن، اینا شکایت میکنن و مانند. از این پیچیده تر جریان مسئله معاد است. در جریان مسئله معاد شما غالب این تفسیرهای ادبی، مخصوصا اونا که اهل سنتن، وقتی مراجعه میکنید میبینید بگین که به جعلناهم ائمتن یدعون الی النار، رهبران کفر مردم رو آتش دعوت میکنن، یعنی یدعون الناس الی المعاصی الذی یوجب ارتکابها دخول النار. اما وقتی یه مقدار جلوتر برن میگن حقیقت این گناه آتش است. اونایی که میگن ما میبینیم این کسی که دارد فتنه انگیزی میکند، آتش بیار معرکه است، وقتی حرف میزنه، حرفای منافقانه میزنه، از درون دهن شعله در میاد، این دیگه با سبع معلقه حل نمیشه. اگر اون است واقعا یدعون الی النار، درسته معصیت حقیقتا آتش است و دارن میزن. و اگر سوره مبارک اسراء نساء فرمود الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا، اون عذاب قیامت درجاش محفوظ، ولی فعلا این نهادر آتش میخوره. اگر یه کسی اهل معنا باشه، میبینه که در درون دستگاه گوارشش آتش هست.
خب ممکن است، ولی منظور آن است که ما اگر برای ما مسلم شد که قرآن همین عربی مبین است، وقت این کتاب را نظیر دواوین عرب معنا میکنیم. اما اگر خود ذات اقدس اله فرمود این حبل متین است، این رو من نینداختم، این رو آویختم، یه طرفش عربی مبینه، یه طرفش علی حکیمه. در همون حدیث شریف صغره اینی تارکون فیکم و صغره این فرمود کتاب الله صغل اکبر است، حبل ممتد است، عهد و طرفیه بید الله سبحانه و تعالی و طرف الاخر بیدی کن. این تناب است و اتسیمو به حبل الله، یه طرفش به دست خداست، یه طرفش هم به دست شما. این چنین نیست که ما برای ما یقین باشد که اینم معاذ الله مثل سبع معلقه است تو دواوین عرب، تا ما بگوییم به این که الذین یأکلون اموال الیتام ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا، این مجازه، یعنی این در آخرت آتش می شود، یا این در این شخص در آخرت عذاب می کند. این چنین نیست. جریان قیامت را تو بحث های آیات سور قبلی گذشت به این که همونطوری که از مبارک امام رضا سلام الله رسید فرمود لیس من نام، از ما نیست کسی که نپذیرد که بهشت و جهنم الان موجود است. ادله فراوان است که بهشت الان موجود است، جهنم الان موجود، هر دو موجود است. اون وقت وجود مبارک امام رضا فرمود از ما نیست کسی که نپذیرد که بهشت و جهنم موجود است، مخصوصا درباره قیامت کبرا. سوالی که در سوره مبارکه اعراف گذشت این است که حالا اینا چجور فهمیدن اینجور سوال بکنند، یا این سوال را وجود باری پیغمبر صلی الله علیه و سلم به زبان اینها اینا تعلیم کرد. اینا سوالش این است که یسالونک عن الساعت ایان مرساها. یه وقتی نظیر همین آیه محل بحث سوره اسراء سوال بکنن متا هو، یه سوال ساده است که قیامت کی قیام میکنه. اما اونجا که در سوره مبارکه اعراف گذشت این بود، آیه 187 سوره مبارکه اعراف این است یسالونک عن الساعت ایان مرساها، از تو سوال میکنن چه قیامت کی لنگر میاندازد. این جبال را رواسی کره زمین قرار دادن و جعلنا الجبال رواسی و جعلناها رواسی ان تمیدو بکن. این بیان نورانی از تعمیر سلام الله داد که وَتَّدَ بِسْخُورِ مَيَدَانَ ارضی، همین است میدان یعنی استراب، فرمود میدان و اضطراب زمین را با این سنگها و کوههای بزرگ حفظ کرده است، این رو میخوب کرده. اینا منظره همونطوری که نجارها این چوبای تیر سقف رو به هم میخ میکنن که تکون نخورد، فرمود خدا اینا رو به منزله اوتاد به میخهای زمین قرار داد که زمین نلرزد. و وَتَّدَ بِسْخُورِ مَيَدَانَ اَرْضِهِ وَاضْطِرَابَ اَرْضِهِ. رواسی یعنی این کار. مرسا اون لنگر رو میگن. سؤال کردن که کشتی قیامت کی لنگر می اندازد. ظاهرش این است که این کشتی الان موجوده، یک لنگری هم دارد، دو لنگرگاهی هم هست، سه، ولی هنوز وقت اون نشد که به لنگرگاه برسد و لنگر بی اندازد. یسالونک عن الساعت ایان مرساها، کی لنگر انداخته می شود. خب این تعبیر با او معراج است. حضرت در معراج همین صحنه ها رو مشاهده کردند، جهنم را دیدند، وارد بهشت شدند، در همون نشه بعد رو دریان معراج ورود و خروج داشتند. اما وقتی قیامت کبرا لنگر می اندازد، وقتی که کل دنیا بساطش برچیده شد، یعنی زمین و آسمان، اگر بر ارض و قبضت و یوم القیامه شد، اگر یوم نهد سما که تیه سجل الکتب شد، اگر بر سماوات و مردنت و یاتون بیمینه شد، اگر از شمس و کبرت شد، اگر از جومون کدرت شد، همه این اوزای سپهری عوض شد، قیامت قیام میکنه. و دیگه زمینی نیست، بساط دنیا نیست تا کسی دوباره برگرده، بگیم که ذات اقدس اله دوباره عالمی رو ایجاد کنه. خب اینها با فهمی شبیه فهم دواوین عرب نیست.
اینه که انسان همون بیان نورانی که از وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه رسید است که قرآن یه عباراتی دارد، یه اشاراتی دارد، یه لطائفی دارد، یه حقایقی، حد اکثر ما عباراتش رو بخونیم و بهره ببریم، از اشاراتش استفاده بکنیم، مقداری من لطائفش طرح بندیم، اما از اون به بعد واقعا مقدور ما نیست. وقتی مقدور ما نشود ما دیگه حتی دسترسی نداریم بگیم این حتما مجاز است، حتما کنایه است، حتما مجازی در اسناد است، یا حتما مجازی در کلمه است. اینجور چیزها نیست. وگرنه حضرت می‌فرمود به این که خب از قرآن کمک بگیرید. این قتاده از علمای معروف عرب هست. وجود مبارک امام باقر سلام الله علیه فرمود تو چجور به قرآن فتوا میدی؟ فرمود من شهیدم در کوفه و امثال کوفه، شما فتوا میدی؟ اشکد بعد فرمود به چی فتوا میدی؟ اشکد با قرآن. فرمود کیفه تفتی به قرآن؟ و ما ورثک الله من القرآن حرفا. تو یک حرف از قرآن ارث نبردی. یعنی برای فهم قرآن دو چیز لازم است. یک علم و دراسه لازم است تا آدم عربی مبین رو بفهمه بشه حکیم یا فقیه یا اصولی و مانندون. یک علم و وراثه لازم است تا از اون علی حکیم بهره ببره. فرمود کیفه تفتی بالقرآن و ما ورثک من القرآن حرفا. انما یعرف القرآن من خطبه که معروف است. علم الوراثه مال اهل بیت است. حد اکثر تلاش و کوشش ما تون علم و دراسه است. بعد ما خیلی از چیزها رو میفهمیم که نمیفهمیم. وقتی فهمیدیم که نمیفهمیم تابع اینها میشیم دیگه. اما یک کسی خیال بکند فهمید که فهمید، اون وقت میشه قتاده در میاد. اینه که اون چیزایی که به عقل ما نمیرسد ما نمیتوانیم فورم بگه این مجاز است، این مثلا مجاز در کلمه است، این مجاز. نه خیر، جریان تجسم اعمال هم همینطوره. فرمود من یه عمل مثقال ذره خیر انگره و من یه عمل مثقال ذره شره. هر کسی هر کاری کرد واقعا میبیند، یعنی متن اون گناه رو میبیند یا حقیقت اون گناه به صورت در میاد که انسان میفهمد این همونه. گیرم عرض کردیم که چیگونه فهمیدن. خود حضرت تعلیم کرد، این در خلال تقریر اشاره شد، هم اونجا مبسوطن بحث شد تو مبارک عراق، هم الان اینجا به عنوان گذرا اشاره شد که چیور اینا بلد بودن. وجود مبارک حضرت تعلیمشون داد که اینجور سوال بکنن و سوال کننده ها کی بودن مبسوطن تو سوره عراق گذشت. اینجا هم الان به عنوان گذرا اشاره شد که چیور شد فهمیدن. آیا با تعلیم خود حضرت بود اینجور سوال کردن یا شواهد فراوانی بود؟ این یک. در سوره مبارکه معارج دارد که در روزی جریان بررسی می شود که اون روز 50,000 سن است، 50,000 سال است. این جلسه تفسیر در منزل زید ابن ارقم بود. سوره مبارکه معارج آیه 4 این است که تعرج الملائکتو بر روح الیه فی یوم کان مقداره 50,000 سنه. مجلسی که وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم نشسته بود مجلس علم بود، یا حضرت شروع به سوال طرح مسائل علمی میکرد یا اونها سوالات علمی داشتن. گاهی هم اگر حضرت یه دعوت های عمومی داشت، 3 دستور رسمی در سوره مبارکه احزاب آمده است که ادب مجلس پیغمبر صلی الله علیه و سلم حفظ بکنید. اگر یه وقتی حالا به مناسبتی از شما دعوت کرد که نهار برید اونجا، پیغمبر صلی الله علیه و سلم مثل آدم معمولی نیست که بید اونجا گعده کنید به اصطلاح حرف بزنید خستگیتون رفع بشه. اولا زودتر از موقع نرید، تا غذا آماده نشد نرید. یک، وقتی هم اونجا نشستید مؤدب باشید، سوالات علمی بکنید یا سوال خوب بکنید یا گوش بدید بدید او حرف میزنه. هر سوالی، هر اشکالی و راجی از ذهنتون در آمد وقت دور تلف میکنید مسئولید این دلال. این دو، نهار تو هم خوردی مجلس تموم شد زود پاشید برید. 3، همون غیر ناظرین اناه. اناه یعنی پختن، یعنی هنوز غذا حاضر نشد نرید اونجا. 1، اونجا هم که رفتید فلا مستعنسین لحدیثین، مسائل خودتون رو اونجا نطرح نکنید که آدم مادی نیست. این 2، وقتی هم غذا خوردید فیضات امتون فنتش رو زود پاشید برید. این 3، شما خیال کردی او آدم معمولیست و بیکار و خفه خستگی میکنه. خیلی از سوال هم همینه. خیلی از جهاد هم نمیره برای که من اطلاف عمره، وگرد خیلی از جهاد میخواد بره.
حالا دیدی که آدم هر سوالی از هر کسی نمیکنه، وقت هر کسی رو هم تلف نمیکنه، با هر تک کاغذی هر مطلبی رو سوال نمیکنه. فبود آخه یه سوال عمیق علمی بکنید که جا داشته باشه و مطرح کنه. این ست دستور را وجود مبارک ذات اقدس اعلی برای مجلس وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم تو سوره مبارک احزاب بیان کرده. لذا در مجلس زید ابن ارقم یا در مجلسی که زید ابن ارقم نشسته بود این آیه مطرح شد که 50,000 سنه 50,000 سال. زید عرض کرد ما اطول حاضر جام، چه روز طولانی، یک روز 50,000 سال. حالا معلوم نیست که از این سالهای دنیا باشه که 365 روز است، یا در سال آخرت باشه که هر روزش 1,000 سال است. بعد وقتی فرمود به این که 50,000 سنه اینجور است، سال کت ما اطول حاضر یام، فرمود والذی نفسی بیده، قسم به ذات کسی که جانم در دست اوست، این روز 50,000 سال برای مؤمن به قدر صلات مکتوب است. یه نماز 4 رکعتی، یه نماز ظهر مثلا انسان خیلی با طمأنینه بخونه، یه رو 10 دقیقه. فرمود این 50,000 سال برای مؤمن 10 دقیقه است. خب اینا رو با دواوین عرب میفهمه، با سبع معلقه میفهمه، با چی میفهمه؟ هم 50,000 سال است، هم 10 دقیقه. اگر این جور است، خب برای یه 100 سال است، هم این تمثیل دیگه تعیین که نیست. برای بعضی 10 دقیقه است، بعضی 20 دقیقه، برای بعضی 20 سال، برای بعضی فلان. بنابراین اینها را نمیشود گفت که همین است که ما فهمیدیم. ما خیلی از چیزها را به لطف الهی میفهمیم، اون مقداری که مربوط به احکام و حکم و عقاید ماست و دستورات ماست و اخلاقیات ماست میفهمیم و بایدم بفهمیم. اما بسیاری از چیزها را نمیفهمیم. نباید بگیم قرآن همین است و بس، فوراً حل بر مجاز بکنیم، فوراً بگیم این مجاز لغت، مجاز در لغت است یا مجاز در اسناد. اعمال به انسان واقعا میبیند. و همین قرآن کریم فرمود اگه شما علم یقین داشته باشید جهنم را الان اینجا نشست ببینید. خب جهنم اگه الان معدوم باشه که انسان نمیتونه ببینه که. اون که فرمود کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم، همین است دیگه دستور مبارک تکاثر. خب البته بله درسته. و درک هم می کند. آتش دنیا درک نمی کند. آتش قیامت درک بکند. ازا رأت هم، نه ازا رأوها، ازا رأت هم من بعیدن سمعو لها تغیزن و زفیرا. جهنم وقتی از دور ببینی این کفار و منافقین دارن می برن، از همون دور نعره می زنه. رؤیت را به نار نسبت داد، نه رؤیت را به اهل نار. بود اذا رأت هم من بعیدن سمعوا لها تغیزوا تکادوا تتمیزوا من الغیظ. از بس آتش جهنم درباره این کفار عصبانی میشه، مثل اینها تکه تکه برشه. حالا این یا واقعیت است یا شبیه واقعیت. این خوی در نمر، یعنی در پلنگ هست. تنم مار اون نهایت درندگی و غضب و عصبانیت است. این که اون ادیب گفت پلنگون رها کرده خوی پلنگی، برای اینکه در بین این حیوانات میگن او از همه عصبانی تره. این حالت رو میگن تنمر، یعنی نمر بودن و پلنگ خوب بودن. در باره آتش جهنم آمده است وقتی جهنم جهنمیار از دور میبینه، تکاد و تتمیز، مثل این بخواد تکه تکه بشه از غضب، تکاد و تتمیز من الغیظ. خب رؤیت را به نسبت بده، ما میگه این مجازه. برای ما مسلم شد که اینو درک نمی کنن و لذا مجاز. وجود مبارک از تعمیر سلام الله علیه قسیم الجنت و النار است. با آتش فرمان میده. فرمود به اینکه هازا ولیگی فدعی این رو کن. هازا عدوی فخوزی، این اطاعت میکنه. بگیم همه اینا مجازه. او امیر جهنم است. امیر بهشت است. نه تنها امیر مؤمنان است. بگیم همه اینا مجازه. خب برای ما روشن نشد که اون آتش مثل این آتش تا ما بگیم اسناد امتصال به اونها مجازی که. در اینجا فرمود شما اگر اهل علم و یقین باشید الان جهنم میبینید. در سوره مبارک تکاثر آیه 56 این است کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترون عین الیقین ثم لتسألون یوم الدین. اگر اهل علم و یقین باشید جهنم میبینید، نه بعد از مرگ. بعد از مرگ کافرم که میبینه میگن ربنا ابصرنا و سمعنا.
الان که اینجا نشستی جهنم رو میبینی. پس جهنم موجوده دیگه. منتها علم الیقین میخواد که همراهش با عمل صالح همراه بشه. یه سلسله ناری هست که از جهنم به اصطلاح نار الله المقدس که تتلی او علی الافئده و از دل بیرون میاد. دیگه نار جهنم است. این یه مسئله. مسئله دیگه مربوط به همون جریان معاد جسمانی بود که 5-6 شبهه بود. قابل غالب این شبهه قابل حله. جریان تشخیص و علم و این هم تو سوره مبارکه و لقمان حل شد. برای اینکه اونجا فرمود هرچی باشه خدا میاره. چه در باره اشیا، چه در باره اشخاص. اون فرق نمی کند. هر ذره مشهود علم خداست. لا یعزبان علمی مثقال ذره. چه در آسمان باشه چه در زمین. اونی که در سوره مبارکه لقمان آمده است این تکو مثقال حبته من خردل فتکون سماوات او فی الارض او فی سقر یات به الله. هیچ کدوم از اون موانع چهارگانه حاجب علم خدای سبحان نیست. چه در باره اشیا، چه در باره اجزای بدن و اشخاص. چون لا یعزبان هم مثقال ذره. مشکل در مسئله معاد جسمانی پراکندگی نیست، تبدیل و تحول است. یه ذره بدن این بدن چندین نفر شد و بیانی که بعضی از متکلمین دارن که اجزای اصلی است و اجزای فضلیه با ثابت بشه، تحلیل بشه با روایات معتبر با ادله قرآنی که واقعا این چنین است یا نه کلن این بدن تبدیل میشه. راه های فراوانی ممکنه در پیش روی ما باشه برای حل این پاسخ، ولی این راهی که تنظیر آخرت به دنیاست و در جریان دنیا ما این راه رو قبول داریم و میپذیریم و مطابق با محکمه عدل و عقل میدونیم، این هم میتواند جریان قیامت رو حل کند. و این بود که اگر چون تمام ذرات بدن ما در هر چند سال کلن عوض میشه، حالا یک کسی سرقت کرده دست محکوم در محکمه عدل الهی محکوم به قطعیت شده و فرار کرده و از دست محکمه فرار کرده، تصادف کرده دستش جدا شده دست دیگران پیوند دادن گرفته، کلیهاش عوض شده، قلبش عوض شده، بسیاری از اعضا و جوارحش عوض شده، کسانی که مرگ مغزی داشتن اعضا اونها را به این پیوند زدن، بعد از 20 سال کل دستگاهش عوض شده و بعد از 20 سال این رو حکومت اسلامی دستگیر کرده، میخواد حالا اون احکام را جاری کنه. هیچ کسی میتونه بگه آقا این شخص غیر از اون شخص است، شما میخواد دست یا نقد کنید این دست غیر از اون دسته، یا میگن نه این دست اوست دیگر. هر معیار عینیت و هویت آن است که هر چرا که نفس بپذیره او رو جذب بکنه بپرورانه بدن اوست. همین دنیا همین طوره دیگه. اگر در دنیا برای ما همین مسئله حل است، خب در آخرت هم همینه دیگه. فلیکن للآخره کذلک. راههای دیگری هم ممکنه باشه، اما این راه میتواند برای اقناع ما کافی باشد. یه بیان نورانی از وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه است در جریان معاد در جلد دوم احتجاج مرحوم تبرسی صفحه 256 در ذیل احتجاجات وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه است که حفص ابن قیاس میگوید شهدت المسجد الحرام، من وارد مسجد الحرام شدم، جمع ابن عبل اوجا از وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه مسائلی میپرسد و ابن عبل اوجا یسأل ابا عبدالله علیه السلام عن قولی تعالی کلما نزیت جرودهم بدلناهم جرودا غیرها لیذوق العذاب. محور سوال هم این بود. ابن عبل اوجا از وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه این آیه سوره مبارک نساء رو میپرسه، میگه به این که آیه میگوید هر وقت پوست‌های اینها به وسیله عذاب سوخته شد و خاکستر شد، ما پوست دیگر می رویانیم تا عذاب بچشن. سوال ابن عبدالوجا این است که ما زنب الغیر، این پوست دیگر که گناهی نکرده ایش رو باید بسوزه. ما زنب الغیر. کل ما نزجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوق العذاب. ما زنب الغیر. قال علیه السلام ویحک هیه غیرها. درست است که قرآن فرمود غیرها، اما یه عینهایی هم هست که اهل بیت میگوید، چون علم قرآن توش این است. فقط یه گوشه را قرآن فرمود، یه گوشه دیگر رو ما از جای دیگر میفهمیم. فرمود این جلود غیر از اون جلود است. یک، این جلود عین اون جلود است. دو، خب معیار عینیت چیه؟ معیار عینیت اینه که دست زید دیگه، زید قبول کرده، زید می پرورانه. همون طوری که در دنیا این دست ها
پوست دست، گوشت دست، استخوان دست چندین بار عوض شد. ولی این تک تک اینها که میان میرن غیر همان، ولی چون هویت اینها به نفس است و نفس زید واحد است، پس اینا عین همان. بدن این بدن همون بدن سابقه. لذا بدون تردید کسی که خالی رو دستشه میگه این خال مادرزاد است، یعنی 80 سال است که با من هست. و درست هم میگوید، برای اینکه این رو هم بدن نفس میپرورونه دیگه. هیه غیره ها. بعد ابن عبدالاوجا عرض کرد که یک مثال دنیایی بزنید که ما بفهمیم. قال فمثلی فی ذالک شیئا من امر الدنیا، که در این حال که غیر است عینیت محفوظ باشد. قال نه، بوشید مبارک امام صلی اللہ علیه وسلم اب نداره، من یه مثال میزنم. ارعیت لو ان رجلا اخذ لبنتن فکسرها ثم ردها فی ملبنها فهیه هیه و هیه غیرها. فبود این خشتمالا رو دیدی، اینا یه مقدار گل رو در یه قالب میریزن، این میشه خشت. اگر این خشت را به هم بزنن، به صورت گل در بیارن، دوباره در اون قالب بریزن، این همون خشت دیگه، چون قالبش یکی معیار در عینیت اون قالب است، اون ملبن است. چون ملبن و قالب یکی است، پس این خشت ها یکی است. ملبن و قالب بدن نفس است، این نفس چون یکی است، بنابراین این میشه یکی دیگه. هم اون بیان کلی را فرمود، هم یه تمثیلی کرده است. این دیگه با واقعا با دیوان دوابین عرب حل نمیشه. این با خیلی از چیزها را آدم بگه نمیفهمم دیگه، بر آسانی بگه نمیفهمم. مسئله معاد هم همینطوره. تو روایات این جریان معاد چون دست نخورده است، ما خیال میکنیم که مثلا برای همه ما حل شد. اگه آدم وارد تو بحث های سال قبل هم عرض کرده خدمتتون، ما یه آیه داریم در سوره مبارکه جمعه، درباره نماز جمعه، با چند تا روایت در ذیل این آیه. خب اگر اذا نودی لصلات یوم جمعه فاسأل ذکر الله، چون به میدان آمده و بحث حوزوی روش گرفته شده، همین یه آیه و چند آیه ببینید چندین قول رو در رو دارد. یکی میگوید فتوا رسمی عده از بزرگان است که نماز جمعه در عصر غیبت حرام است، چون شرطش عصمت امام است. قول دیگر میگوید خیر، نماز جمعه در عصر غیبت حرام نیست، واجب است. این رو در رو. اونایی که میگن واجب است، بعضی میگن واجب تعیینی است با وجوب جمع بین دو رکعت و چهار رکعت، بعضی میگن وجوب تعیینی تخییری است، تعیینی است بدون جمع، بعضی میگن وجوب تخییری است با وجوب احتیاط، بعضی میگن وجوب تخییری است با استحباب احتیاط، بعضی میگن تخییری محض است، اصلا نماز چهار رکعتی احتیاطی هم ندارد که محول حق. خب این اقوال را از همین آیه در آوردن دیگه، با همین چند آیه. مسئله معاد اونقدر پیچیده است، اونقدر عمیق است، اونقدر چالش فکری دارد، اشکالات نفسگیر دارد که اگر روزی در حوزه ها مطرح بشه، اون وقت میشه چندین قول توش در میاد. فاصله بئر و بالوه شما ببینید چندین قول توشه. ده ها سال آمدن گفتن اون پاک نجسه، بعد گفتن این نجس پاکه. همین جریان نزه بر مگر نبود قدما غالبا میگفتن بگی این بر با اینکه ماده دارد معذالک منفرس و نجسه، از علامه به بعد گفتن نخیر چون ماده داره پاکه. سالیار متمادی فتوا میدادن که این پاک نجسه، علامه گفت چرا آخه این پاک نجسه، این نجس نیست، این پاک پاکه. خب وقتی فقیه باشه مجتهدانه روشمندانه بررسی بکنه میشه معذور. این تازه درباره نزه بر، این کجا مسئله معاد کجا و مسئله معاد جسمانی کجا، اون شبهات نفسگیر خفه کننده کجا. مبادا کسی خیال بکنن یه امر بیان است و روشن است و ضروری است، خیر، اونقدر پیچیده است. و اگر روایات ملاحظه بشه، یه روایتی برهم الان در اینجا همراه هم نیست که بخونیم، مرحوم تبرسی ظاهرن در احتیاجاتش نقل میکنن که وضع معاد چی میشه. حضرت فرمود بدن میرود الهیث روح، بدن به خدمت روح میرود. خب بدن به خدمت روح میرود یعنی چی؟ یعنی باد میزنی بر اونجا. چی جور بدن به خدمت روح میره؟
روح مگر جا داره؟ یه چیزی که متضمن است و متمکن، یعنی زمانمند است و مکاندار. این بره پیش جایی که نه زمان دارد نه مکان، یعنی چی؟ مرحوم آقای حکیم به رساله در این باره نوشته. قرض این است که اگر یه روزی مسئله معاد نظیر مسئله فقه و اصول مطرح بشه تو حوزه، اونگاه معلوم میشه که چند قول درش هست، اونگاه معلوم میشه اشکالات از کجا شروع میشه، جواب از کجاست. این است که الان برای ما قبول اون چه که در کتاب و سنت معصومی که آدم معصوم اومده از حق است، این یک. اون چه مخالف فرموش این هاست مضروب علال جدار است، دو. خیلی از چیزها که بحث شده است ما بحث به ظاهر میفهمیم، این سه. خیلی از چیزها هم نمیفهمیم، علمشو واگذار میکنیم به اونها، چهار. تا اینکه بعد روشن بشه. اینطور نیست که مسئله شفاف و بدیهی و مثلا حل شده باشه. لذا وجود این باره که امام صادق فرمود هیه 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 غیروها. این اشکالی که ببینید در سوره مبارکه نساء هست که کلما بدلناهم جلودا غیرها، کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها، تو ذهن خیلی از آیون هست. شما میدید غالب این طلب ها این اشکال رو دارن. اما وقتی متوجه بشن که وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه فرمود هیه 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 غیرها، یه مقدار رو این بحث میکنن، بعد آرام میشن. این اشکال بالاخره گزنده هست در ذهن آدم که ما زن بزاره کر غیر، بعد وقتی بیان روش حضرت روشن بشه هیه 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 غیرها. این هم که وجود مبارک امام صادق از یک سو، وجود مبارک امام رضا علیه السلام از سوی دیگر، ما بودن علینا القاء الاصول و علیکم التفریق. این دو روایت را مرحوم صاحب وصال رضوان الله کتاب قضا ذکر کرده است. این علینا القاء الاصول و علیکم التفریق اختصاصی مسائل فقهی نداره، تو مسائل اصولی هم همینطوره، تو مسائل جهان‌بینی هم همینطوره. ما کلیات رو میگیم، شما باید استنباط کنید. اگر در رشتهاتون متخصص و مجتهد بودید این مسئله هم برای شما حل است. این آخر آکل و معکول. اولا آکل و معکول که حکیم سبزوار رضوان الله فرمود شبهة الآکل و المعکولی یدفعها من کان من فهولی، هیچ کافری مؤمن نمیخورد. اونا خیال میکردن که مثلا انسان حیوان میخورد، حیوان گیاه میخورد، این چنین نیست. حیوان تا حیوان است که خوراکی نیست، وقتی ذبح کردن میشه جماد، دیگه حیوان نیست. کافرم دستش کافر نیست، اون چه که معصیت میکند معتقد است، اون جان اوست که فی قلوبهم مرضان فزادهم الله مرضا. دست کافر کافر نیست، دست کافر بیچاره الان در اسارت اوست. تو بحثای قبلی هم گذشت که در قیامت این دست ها شهادت میدهند نه اقرار کنند. معلوم میشه دست گناهی نکرده. این که فرمود تشهد و السنتهم یا جلودهم یا افواههم ایدیهم ارجلهم، اینا شهادت میدهند که ما را صاحب ما، ما را برتر اونجا مجلس حرام. نفس گناه میکند لذا اقرار میکنند طرف او بزن به انفسوقن لأصحاب سعیر. اگر دست گناه بکند، دست کافر باشد، که اگر دست حرف زد که میگن اقرار کرد، دست شهادت میداد، میگد مرا این صاحبم مجبور کرده که به زیر گوش کسی بزنم، این شهادت میداد علیه صاحبش. دست که کافر نیست، شخص کافر است، با این دست معصیت کرده. برای اینکه او را عذاب بکنن، هم عذاب روحانی که نار الله المقده التي تطلع على الافئده، هم عذاب جسمانی برابر آیه سوره نساء که کلما نضجت جلودهم غیرها بدلناهم جلودهم بدلناهم جلودا غیرها، هم جسمی در قیامت دارد هم جانی در قیامت دارد. کافر جزء بدن مؤمن نیست، اونی که کافر است که نفس فرید اوست. دست که کافر نیست، این دست بیچاره همیشه تسبیح گوی حق است و در قیامت هم وارد محکمه اله میشد، میگه خدایا این من گواهی میدم که این معصیت کرده، این امضا را کرده. اگر دست گناه میکرد باید میگفتند که دست اعتراف دارد، اما فرمودند دست شهادت میدهد. بله اینا سرفکنده میشن، خجالت میشن. نشانه خجالت اینها اینه که سرفکندن، برای اینکه اینها را عذاب جسمانی بکنن دستشون رو میسوزونن.
تونه حساب بکنن، عذاب روحانی بکنن، نار الله المقدم میشه. ولی دست گناه نکرده، دست شهادت میده. خب اگر گناه مال دست بود، قرآن باید بفرماید بگه دستشون اقرار کرده، در حالی که اقرار را به خود این نفس نسبت میده. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر، شهادت را به اعضا و جوار اسناد میده. اما این مسئله که در قیامت با حمد جریان شروع میشه و با حمد پای میپذیره اینه، اما با حمد شروع میشه فبود یوم تستجیبون به حمدیت او کن تستجیبون به حمدهی. در بعض از روایات از وجود مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم نقل شده است که اسامی خوب انتخاب بکنید برای اینکه شما را به اسم خودتون و به اسم پدرانتون صدا میزنن. حالا چگونه با اون آیه جمع میشه که یوم ندعوهم یوم ندعو کل اناس به امامهم، همزمان با دعوت افراد به نام رهبرشون که بگن علوی ها بیان دیگری ها بیان، این طور است با همزمان با اسامی صدا میزنن یا موقف ها فرق میکنن. برابر اون آیه فبود یوم ندعو کل اناس به امامهم، برابر این روایت افراد را با اسامی خودشون با اسامی آباشون جمع بشن ممکن است. فرمود اسامی خوب انتخاب بکنید که در قیامت شما را با اسامی شما انتخاب بکنید صدا میزنه. پس آغاز قیامت با هم شروع میشود که یوم یدعوکم فتستجیبون به هم دهی. پایان کار قیامت هم برابر این آیه به قضی بینهم بالحق بقیل الحمد لله رب العالمین، با حمد الهی شروع می شود. چون که بهشتی ها هم وقتی وارد صحنه بهشت می شوند با حمد شروع می کنند، یعنی الحمدلله الذی صدقنا بعد و اورثنا الفردوس و بنا الجنت حیث نشاء. در پایان بهره برداریشون که پایانی ندارد، پایان هر بهره برداری و آخر دعواهم الحمدلله رب العالمین. الحمدلله.